بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در رابطه با قرآن و جهان صحبت میکنیم. بسیار یک موضوع مهم، موضوعی است که به دین و عقیده و زندگی ما انسان ها تعلق میگیرد. ببینید دوستا، خداوند انسان را یک مخلوق با عزت آفریده است. ولقد کرمنا بنی آدم، ما تکریم دادیم فرزندان آدم را. این تکریم و عزت به این معنی است که خداوند این مخلوق را یک فضیلت داده است، یک برتری داده است. حتی در آغاز سوره بقره خداوند متعال می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. وقتی که خداوند به فرشتگان گفت که ما در روی زمین یک خلیفه را می آفرم، پیدا می کنم، که او خلیفه آدم هست. و بعد از او خداوند داستان آفرینش آدم علیه السلام بیان می کند که و علم آدم الاسماء کلها. بعد از آفرینش آدم علیه السلام به او تعلیم داد، علم آموخت. حتی مفسر میگوید که زبانهای مختلف آدم علیه السلام برش خداوند آموخت، چرا که خودش نمیفهمید. نامهای بسیاری چیزها را برایش آموخت، در حالی که فرشتگان از شناسایی همون چیزها عاجز شدند. و مرحله سومی بود که اول مرحله پیدایش آدم علیه السلام، دوم مرحله علم آدم علیه السلام، سوم مرحله و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم، ای فرشتگان به می آدم سجده کنین. همین مخلوق جدیدی که ما او را آفریدم و او را خلیفه زمین قرار دادم، حالا به او سجده کنین. سجده چی؟ سجده احترام به امر خداوند، سجده عبادت نیست، چرا که سجده عبادت تنها و تنها برای خداوند است. چهارم، و قلنا یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه، ای آدم تو در بهشت با همسرت زندگی کن. همسرش حوا نام داشت، آدم و حوا، مادر بشر، که در نتیجه آدم علیه السلام و بیبی حوا دیگر انسان ها تولد شدن، به میان آمدن و این سلسله دوام پیدا کرد تا عصر فعلی و تا روز قیامت. هدف ما چیز دوستا که انسان یک مخلوق مکرم هست. و در بسیاری آیات های قرآن کریم ما میبینیم که خداوند خطاب میکند به چی؟ به این خطاب میکند که ای انسان ها، ما جهان برای شما آفریدم و شما را به خاطر پرستش و بندگی خود آفریدیم. ای انسان ها، جهان برای شما آفریدم و شما را به خاطر پرستش و بندگی آفریدیم. در سوره ابراهیم، در اخیر سوره ابراهیم، ببینید خداوند متعال چی میفرماید. سوره ابراهیم تقریبا در جزء چی است؟ یعنی در اخیر سوره ابراهیم میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. سوره ابراهیم بعد سوره رعد است، جزء 13. در سوره ابراهیم چی میفرماید خداوند متعال؟ در آیه الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. بعد از خداوند متعال در آیه 32، در آیه 32 سوره ابراهیم خداوند متعال چی میفرماید؟ الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم
و سخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره و سخر لكم الانهار و سخر لكم الشمس والقمر دائبين و سخر لكم الليل والنهار و آتاكم من كل ما سألتموه و ان تعدوا نعمة الله لا تحصوها ان الانسان لظلوم کفار. در همین تقریبا 3 آیت 32 33 34 سوره ابراهیم خداوند متعال به چی اشاره میکند؟ به چند مسائل. اولی است که خداوند متعال فرمود خلق السماوات و الارض. خداوند ذات است که آسمان ها را آفریده است و زمین آفریده است. بعد از او و انزل من السماء ماء و از آسمان آب را فرود آورده است که او چیز آب باران هست. باران از آسمان پایین می شود، یعنی از ابرها. ابر در کجاست؟ بالای ماست. یعنی هر چیز که بالا باشد او را در زبان عربی سما میگویند. ایتون است که این باران از آسمان پایین می شود، نه خیر، باران از ابرها. ابر در کجاست؟ بالای ما هست یا بالای زمین هست. حتی بعضی اوقات اگر شما در طیاره یا هواپیما سفر کرده باشین، همین طیاره ها یا هواپیما بالای ابرها چی میکند؟ حرکت داشته این باشد. بالای ابرها چیست؟ روشنی آفتاب است و در زیر ابر باران هست، روشنی آفتاب دیده نمیشد. این چیزی را خداوند متعال گفت که از آسمان ما آب فرو آوردیم. بعد از چی؟ فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. توسط همین آب ما بر شما میوه و دانه دادیم. رزقا لكم، به خاطر رزق شما تا از او استفاده بکنین. این دانه ها چیست؟ رزق و روزی شماست تا از همین رزق و روزیتان استفاده بکنین. از او چی بکنین؟ استفاده بکنین. نقطه مهم در کجاست دوستان؟ نقطه مهم یا شاهد است که وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الانهار. سخره در زبان عربی چی میگوید؟ تابع ساخته است، مسخر ساخته است، فرمان بردار ساخته است. بر شما مسخر هست. چی مسخر است؟ فلک کشتی ها، قایق ها. همین کشتی های بزرگی که در دریاها بالای آب از یک جا به دیگر جای شما را و سامان های شما را نقل می دهد، امتعه شما را نقل می دهد، بار و بستر شما را نقل می دهد. چیز این خداوند مسخر ساخته است. لتجری فی البحر بامری، به امر خداوند در بحر روان است. چرا غرق نمی شود کشتی؟ به خاطر که خداوند امر کرده است که غرق نشو. این کشتی و غذا جور شده است. از بسیار یعنی هزاران تن مواد مختلف در کشتی ها بار می باشد، بازم غرق نمی شود. چرا؟ به خاطر از اینکه به امرهی اینجا ذکر شده است. یعنی خداوند گفته است که غرق نشو. و سخر لكم الانهار، و خداوند برای شما مسخر ساخته است. انهار جمع نهر است، دریاها. این چی مانا داره؟ ببینین، دریا یعنی آب. همین دریا است که انسان ها از آبش استفاده میکنند در بسیاری مسائل، در زراعت، در صفایی، در پاکی، در فابریکه ها، در دیگه چیزها. همین آب است که ما او را از یک سمت به سمت دیگر حرکت میدهیم. از دریا جویهای کوچک میسازیم یا حوضهای مختلفی درست میکنیم. از او حوضها یا مثلا دیگر کاریزها ما استفاده میکنیم. این چیزی را خداوند متعال مسخر ساخته است. انهار جمع نهر است. اگر شما دیده باشین چند سال قبل به نام سونامی یاد میکنه در اندونزیا یا در ژاپن، امی سونامی هایی که آمد، یعنی سطح بحر بلند شد، بسیار به بلندی کمی این دریا به سیلاب مبدل شد، به سونامی تبدیل شد. سونامی چی مانا؟ دیگر از بین برد، هلاک ساخت انسان ها را، خانه ها و کاشانه هایشان را نابود ساخت، از بین برد. چرا؟ به خاطر از اینکه خداوند امر کرد. اول امرش است که آب توسط چیز دریاها بر شما مسخر شده است که هر چیز میکنین استفاده میکنین، آرام هست. حتی
در دریاها مردم مال خانه درست میکنن، از دریاها گاز و نفت بیرون میکنن. این چیز یعنی آب از دریاست که خدا نور مسخر ساخته است. ولی بعضی اوقات این دریاها طغیان میکند به امر خداوند، نه به اراده خود. طغیان میکند، از همون اندازه معینش تجاوز میکند و به عذاب تبدیل میشود. این عذاب است. در ژاپن دیده باشین، در اندونزیا دیده باشین، در دیگر کشورها، همین مناطق ساحلی که اکثر اوقات در اونجا چیز همین دو یعنی وضعیت ها رخ میدهد. یک سیلاب ها، سونامی است و زلزله ها هست. زلزله ها زیاد میشود و سونامی ها زیاد میشود. اینجا موضوع یک تسخیر است که خداوند متعال مسخر ساخته است که به امر انسان ها هر کار که میخوان از او استفاده میکنه. ولی بعضی اوقات امر خدا میاد که باید به سونامی تبدیل شود. سونامی یعنی عذاب خداوند. و بعد از خدا چی فرمود در آیه 33 و سخر لکم الشمس و القمر، خدا مسخر ساخته است بر شما آفتاب و مهتاب را. چه معنی؟ به این معنی است که آفتاب در وقت صبح طلوع میکند از مشرق و در وقت شام غروب میکند در مغرب. مشرق مغرب، شروق غروب. مشرق نقطه طلوع آفتاب هست، مغرب نقطه غروب آفتاب هست. این آفتاب کی مسخر ساخته است که باید این حرکت انجام بده است؟ این را خداوند متعال گفته است که ای انسان ها، این آفتاب را خدمت شما مسخر کردیم، این را بر شما آفریدیم. و سخر لکم، آفتاب بعد از غروب یا بعد از شام غروب نمود، دیگه پنهان شد از دید ما، ولی در اونجا یک چیز دیگر طلوع میکند که او را مهتاب میگوید. آفتاب رفت مهتاب آمد، مهتاب رفت آفتاب آمد. این چیز ای و سخر لکم الشمس و القمر، این تسخیر است. حتی پیامبر علیه السلام در حدیث صحیح ذکر کرده است که یکی از نشانه های روز قیامت است که آفتاب از مغرب زمین طلوع می کند. آل چیز؟ آل از مشرق طلوع می کند به مغرب غروب می کند. ولی در یکی از نشانه های قیامت است که انسان ها خواب هستند، می بینند که آفتاب خورشید از مغرب طلوع کرد و به طرف مشرق روان است. اذا طلعت الشمس من مغربها، اذا طلعت الشمس من مغربها، حدیث صحیح است وقتی که آفتاب از مغرب زمین طلوع کند، این مرحله است که دیگر درهای توبه بسته می شود و انسان ها در همون حالتی که هستند باقی می مانند. دیگر خداوند توبه هیچ کس نمی پذیرد. این چیز از نشانه های قیامت است که نظام کونی، نظام جهان دیگه آهسته آهسته در هم و بر هم می خورد. در سوره بقره زمانی که ابراهیم علیه السلام با پادشاه همون زمان، بعضی میگوید که نمرود نام داشت، میگه وقت که مناظره کرد، الم تر الی الذی حاج ابراهیم فی ربه ان آتاه الله الملک اذ قال ابراهیم ربی الذی یحیی و امیت قال انا احیی و امیت. در کدام؟ در آیه 258. در آیه 258 خداوند متعال چی میفرماید؟ الم تر الی الذی حاج ابراهیم فی ربی. تو نمیبینی همون شخصی که با ابراهیم علیه السلام در رابطه با خداوند چی کرد؟ مناظره کرد. ان آتاه الله الملک، خداوند برش پادشاهی داده بود. اذ قال ابراهیم، مناظرشان در مسائل عقلی و منطقی بود. ابراهیم علیه السلام ثابت می سازد که خداوند جهان آفریده است
و خداوند زنده می کند می میراند. تمام جهان به دست خداوند است و به امر خداوند است. وقتی که ابراهیم علیه السلام بر از این پادشاه میگوید که اذ قال ابراهیم ربی الذی یحیی و یمیت، خداوند ذاتی است، پروردگار ما ذاتی است که هم میراند و هم زنده میسازد. میگه همین پادشاه آنقدر بیخرد بود، آنقدر بیعقل بود که حتی نفهمید که از آفرینش و میراندن هدفش چی است. گفت که این کار من میتونم. 2 شخص زندانی رو آوردن، میگوید یکیش آزاد کرد، دیگهش اعدام کرد. گفت دیدن او شخص من میراندم و این شخص آزاد کردم، این زنده ساختم. وقتی که ابراهیم علیه السلام دید که این شخص خیلی انسان بیعقل هست، دیگه دل برش آورد. گفت که قال ابراهیم فإن الله یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب. خب وقتی که توی می کار کرده میتونی یک کار دیگه بکن. میگه خداوند ما ذات است که آفتاب از مشرق زمین طلوع میدهد و تو اگر واقعا خدا هستی توی را از مغرب طلوع بده. فأتی بها من المغرب فبهت الذی کفر والله لا یهدی القوم الظالمین. اگر تو توان از این داری که همین آفتاب از کجا؟ از مغرب زمین طلوع بدی. ببین وقتی فجر میشود آفتاب طلوع میکند از کجا؟ از مشرق. ابراهیم علیه السلام برای شخص میگوید تو از مغرب را طلوع بده. حتی بعضی مفسرین میگوید که این پادشاه آنقدر احمق بود که اگر برای ابراهیم علیه السلام میگفت که ای ابراهیم من از مشرق طلوع میدم، تو به پروردگار بگو که از مغرب طلوع بده. خداوند میدانست خداوند ذات عاجز نیست، ذات قادر و مقتدر هست، هر چیز میتواند. ولی از انسان ها خداوند متعال میخواهد که اونها از عقلشان استفاده بکنن، از عقلشان استفاده بکنن. هدف ما چیز دوستایی است که خداوند جهان بر انسان ها آفرید و انسان ها را به خاطر پرستش و عبادت خود آفرید تا انسان ها خدا را بشناسن، به او ایمان بیاورن و به پرستش و بندگی همون خداوند بپردازن. این هدف از موضوع قرآن و جهان هست. و صلی الله وسلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.